خب بچه‌ها ما توی یوتیوب کانال داریم به اسم پرهامند ارشیا. ما به حمایتاتون نیاز داریم. فقط یه دکمه سابسکرایب، زنگوله، کامنت، حتی یه قلب هم بذارید ما رو خوشحال میکنید. لایک کردنتون ما رو خوشحال میکنه. خب بس شما حمایت کنید، ما هم علاقه‌مون به یوتیوب بیشتر میشه و میتونیم بیشتر براتون محتوا ایجاد کنیم، فیلم بذاریم. ما در مورد فیلم‌های طنز، فیلم‌های فوتبال فعلا تگ نداشتیم، ولاگ اینا رو میذاریم و به حمایتاتون نیاز داریم. لطفا ما رو حمایت کنید. بله بچه‌ها، همونطور که عرشیا گفت واقعا به حمایتاتون نیاز داریم. بچه شده حتی یه لایک کوچولو، یه سابسکرایب برای شما هیچ زمانی نمیبره. به خدا 1 دقیقه به زمان کمیه. برید سابسکرایب کنید، لایک کنید، یه کامنت بذارید، ممنونتون میشم. ولی بعد ادعایی هم ندارم که بگم ما کانال زدیم حتما باید حمایت کنید. نه بچه‌ها، اینجوری نیست. اگه دوست داشتید حمایتمون کنید. ببینید بچه‌ها، ما تو این باره 3 تا کانال تو روبیکا برگزار کردیم که اولین کانال اصلیمون هستش که به نام پرهامند ارشیا. یه کانال دیگه هم داریم به نام کانال فوتبال که این کانال بچه‌ها کانالیه که اخبار فوتبالی داخلش میذاریم، عکس و پروفایل فوتبالی میذاریم، کلا در مورد نتایج و بازی‌های فوتبالی میذاریم، نقل و انتقالات خود ایران و کشورهای اروپا و غیره. ببین بچه‌ها، اگه حمایتمون کنید ببخشید یه کانال دیگه هم داریم که کانال طنز. فعلا تو اون کانال فعالیتی انجام نشده ولی تو اون کانال دیگه فعالیت انجام شده. توی پرهامند ارشیا که کانال اصلی ماست، هر وقت بخوایم لایو بذاریم بهتون خبر میدیم، فیلم گذاشتنی و لینکش رو براتون میفرستیم. اگه لینک فیلم یوتیوب گذاشتیم براتون لینکش رو میذاریم. اگه حمایت کنید آپارات هم به زودی میاریم، البته به زودی که نه اگه حمایت کنید. بچه‌ها تازه یه ویدیو هم میذاریم، اگه کامنت های زیادی بذارید درباره هر سوالی شما دارید ما جواب میدیم. استقلالی، پرسپولیسی، نمیدونم رئال مادرید، چی همه رو بهتون جواب میدیم. سنمون چقدره. بچه‌ها خودتون هم بگید که ما مثلا محتوا ایجاد میکنیم ولی نه اونقدر زیاد. خودتون هم توی کامنت ها بگید چه مجازاتی انجام بدیم، چه کارهایی انجام بدیم، اینا رو بهمون بگید. بله بچه‌ها، شما سابسکرایبمون زیاد شد. ان اگه شما حمایتمون کردید دوست داشتید، اگه زیاد شد تازه اگه مثلا یه قولی بهتون میگیم تو هر روز 5 تا ویدیو میذاریم. اگه 5 تا نتونستیم حتی 4 تا گذاشتیم، یه مجازات تو کامنت ها هر کی مثلا یه مجازات گذاشتیم، هر کی بیشتر لایک گرفت همونو براتون انجام میدیم. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید و مرسی که ما رو حمایت میکنید. ممنونم ازتون. تا ویدیو بعدی فعلا خدا یار نگهدارتون.